درود خدمت همه دوستای عزیزم. بالاخره همستر با تمام پستی و بلندی‌هاش اسنپ شاتش رو گرفت و رفتیم برای توزیع توکنش. هر فعالیتی که تا ساعت 9:30 شب انجام دادید در حال حاضر توی دیتابیس همستر ثبت شده و بر اساس همین اطلاعات بهتون توکن تعلق خواهد گرفت. در حال حاضر دیگه نه پرافیت مهمه، نه کلید و نه سکه. فقط باید صبر کرد تا بات روند لیست شدنش رو ادامه بده. اکانت من کلا 5 میلیون پرافیتش شد، حدود 300 میلیون سکه نگه داشتم و 84 تا کلید جمع کردم و اچیومنت هم بد نبود. یک کارت 25 رو هم گرفتم و کلا 9 تا زیر مجموعه داشتم که جالب 9مین زیر مجموعه رو توی 15 دقیقه آخر بات به دست آوردم. حالا نمیدونم اون دوست عزیز چرا به بات توی این لحظات جوین شد. به هر حال میتونه توی فصل دوم فعالیت کنه. کلا پروسه لیست شدن این بات یه پروسه فرسایشی شده بود و خوشحالم که بالاخره به یه سرانجامی داره میرسه و امیدوارم یه ایردراپ خوب برای هممون باشه. خودم شخصا از زمانی که کلیدها به بات اضافه شد دیگه مثل سابق داخلش فعالیت نکردم و انتظارم رو از بات پایین آوردم و حالا همستر فصل دومش رو بلافاصله آغاز کرد و یه سری اطلاعات رو اینجا براتون مینویسه که کلا چند بار کارت ارتقا دادید، چقدر سکه جمع کردید که جلوتر مجدد بررسیش میکنیم و از این به بعد الماس جایگزین سکه خواهد شد. حالا میتونید برید داخل بخش پلیگراند و ماین کارت و مجدد کارت ها رو ارتقا بدید و پرافیت رو بالا بیارید و الماس جمع کنید. و مورد دیگه این که توی بخش اسکین ها برید و به صورت رایگان تمام اسکین ها رو باز کنید. اگرم داخل این بخش برید خلاصه از فعالیتتون داخل فصل 1 رو نوشته که چه کارت های مهمی ارتقا دادید یا مثلا 2331 بار من کارت ها رو لول آپ کردم و 3 میلیارد سکه کلن جمع کردم. در مجموع کانال تلگرام همستر هم اعلام کرد که اسنپ شات با موفقیت گرفته شده و اطلاعات همه کاربرها و مقدار فعالیتشون داخل بات ثبت شده. تنها باید یکم صبر کرد تا مقدار توکن هامون رو حساب کنن و توی اکانتمون نمایش بدن. راستی عزیزانی که توی بات همستر و بخش ایردراپ با این پیغام روبرو شدن متاسفانه همستر تقلبشون رو شناسایی کرده و از ایردراپ فصل اول محروم شدن و گفته که با عادلانه رفتار کردن توی فصل دوم میتونید شامل ایردراپ فصل 2 این بات بشید. تا ویدیو بعدی دلتون شاد، لبتون خندون.